عجب موزنده چه عجب موزنده لبی دریا شبی یلدا شبی یلدا شبی یلدا. شام گذشته در طربخانه بانو علاقمندان تجلیل از شب یلدا میزها را برای خود بند کرده بودند. در یک گوشه این طربخانه گروهی از یایان تاجیک نیز فرارسی چیله یا شب درازترین سال را جشن می گرفتند. خبرنگار رجب میرزا معتقد است که گذشتگان ملت تاجیک برای دقیق کردن زمان تجلیل شب درازترین سال اساسهای علمی نیز در دست داشتند. از همه مهمش اینه که اونا در خودشون حتما یک زمینه علمی داشتن پیش از همه. و دویمش این که حکمت ها داشتن. حکمتش این بود که مثلا خب نشست ها باشد، صحبت ها باشد، خب مثلا درباره دین و آیین این چیزا، البته بحثی دیگر، اما صحبت های بسیار خوبی عالمانه و عارفانه ما دیده بودیم و می‌بینیم. متاسفانه در تاجیکستان امروز همین نشست ها کمترن یا در دایره خیلی محدود صورت میگیرن، ولی من امروز آمدم در همینجا دیدم در همین طرفخانه مردم مخصوص به همین خاطر آمدن. امین اصفهانی صاحبکار ایرانی تبار میگوید که مردم ایران به مثل تاجیکستانیان از شب یلدا به عنوان چیله نام میبرند. می اومدن جشن می گرفتن. دلیل باستانیش این بود که می گفتن سیاهی و سفیدی، ظلمات و نور، این دوتا با هم در جدلن و امشب شب اهریمنیه، همه باید جمع باشن، با هم دور هم بیستن، شادی کنن که اهریمن را فراری بدن. آفتاب رو خدا می گفتن. آفتاب آفریده خداست. بعدیانه که زردشتیه، یعنی دینی من یا پیامبر من ظهور کرد، میترا یا مهر را مقامش را تا به ملک آورد. گرد آمدگان برای تبریک همدیگر با فرارسی چیله از غزلهای حافظ شیرازی قرائت کرده شب یلدا را توصیف میکردند. گفت آن یار کزو گشت سری دار بلند، منصوری حلاجا میگه، جرمش این بود که اسرار هویدا میکرد. گفتمش سلسله زلف بتان از پی چیست؟ گفت حافظ گله از شب یلدا میکرد. این شب یلدا همه وقت بود هست و میموند آغاز تمام دین ها است، خواهیم نخواهیم. دیلا به باغ بیرو مشرب از انار آموز که موج خون به دل و خنده بر دهان دارد. قربانی صابر هنرمند معروف تئاتر تاجیک اظهار داشت که نو واسطه از پیروی به دین و مذهب مردم باید دنبال دوستی باشند که دین بهترین دانسته می شود. از پدر پرسید روز یک پسر بهترین دین ها کدام است ای پدر؟ گفت من با دین ندارم هیچ کار، پیش من دین ها ندارم اعتبار، چون که آوردیم هر دینی جدید اختلاف بیشتر آمد پدید. کینه ها و دشمنی بسیار شد، جنگ های مذهبی تکرار شد، خون مردم ریخت بر روی زمین بارها و بارها با نام دین. نه مسلمانم نه ترسا نه جهود، سر به حکمی عقل می آرم فرود. عقل می گوید که عیش بیکران هست در همزیستی با دیگران. مزن بر سرگلی حسرت که رنگت زرد می گردد. فیضعلی حسن، فلک سرای مشهور تاجیک، پرویز پولادی و چند تن از آوازخوان‌های ایرانی تبار پای هم ترانه‌های مربوط به شب چیله یا شب یلدا می‌خواندند.
با این وجود با گذشت بیش از 30 سال کسب استقلال مقامات تاجیکستان تجلیل شب یلدا یا چیله را رسما به فهرست جشن‌های ملی تقویمی وارد نکرده است.